خواستم بهت بگم که بلال خیلی به تو وابسته شده. به خاطر همین شاید بهتر باشه به کارت ادامه بدی. پس مطمئن باشم که فردا برای ادامه کارت برمیگردی؟ آره، میام. خوبه. خداحافظ. مردک مغرور، حتی عذرخواهی هم نکرد. شام خوش گذشت. خوب بود. آقا قیوم رو دیدم. مذاکراتمون خوب پیش رفت. میرم لباسامو عوض کنم. ببخشید. دوستم، مامان من کجاست؟ چه میدونم مامانت کجاست؟ چی؟ حتما تو اتاقشه دیگه. میخوای کجا توی باشه؟ اتاقش نیست. تو اتاقش نیست؟ بلال جان، آقا معلم چی بهت یاد داد؟ مامانم امروز منو نفرستاد سر درس. نفرستادت؟ عجب، این که خیلی بده. دوستم، چرا داری میخندی؟ خب همه وقتی دوستشونو میبینن لبخند میزنن. خب بلال جان، بگو ببینم چرا داشتی دنبال مامانت میگشتی؟ میخواستم برام قصه بگه. ای بابا، تو هنوز از قصه شنیدن خسته نشدی؟ کی از قصه شنیدن خسته میشه؟ بیا خودم واسه یه قصه درباره یه شاهزاده و همسرش میگم. بیا بریم، از این داستان خوشت میاد. بعد شاهزاده پرنسس رو آزاد کرد و بعدش با هم رفتن توی قصر بزرگشون و تا ابد با هم با خوبی و خوشی زندگی کردن. قصه خوبی بود مگه نه؟ حسینا، بهت گفته بودم قصه های جن و پری برای بچه تعریف نکنی. ببینم نمیفهمی؟ خانم میخواستم واسه آقا بلال یه قصه تعریف کرده باشم. بلال بچه تو نیست، بچه منه. این بچه صاحب این عمارته. لازم نیست از خودت مهر و عطوفت نشون بدی. مامان، چرا از دست دوستم ناراحت شدی؟ زود باش برو بیرون. مامان، اون دوست منه. اون فقط داشت واسم قصه میگفت. بلال پسرم، گوش دادن به همچین قصه های روی ذهن تأثیر میذاره. باعث میشه آدم دنیای واقعی رو ول کنه و بره تو فکر و خیال. باشه، شب بخیر. اوه بلال، به من گوش کن پسرم. خوابم میاد. هیچ کس تو این خونه از حضور من خوشحال نیست. مامان، احمد، بلال، همشون ازم ناراحتن. زود برو، معصومه رو صدا کن. حتما یادش رفته قرصای شبمو برام بیاره. صبر کن. خودم داروهاتون رو میارم. آقا شما بگین من چی کار کنم؟
من خودم میارمشون. بهم بگین، من خودم کارای خانوما میکنم. من واقعا دوست دارم که کارای خانوما انجام بدم. بهش بگو حداقل این یکی داروهامو به موقع برام میاره. این دوتا قرص رو میبینی؟ اینا برای بعد از شامه. چشم آقا. آقا این داروه برای چیه؟ آها این اینا قرص خوابای مامانن. اگه یه وقت خدایی نکرده مامان بیخواب شدن نصفشو میدی بخوره. چشم. اونی که مال بعد از شام بود و بیار. بله. سلیم کجاست؟ بهش بگو بیاد قفل این کشوی منو عوض کنه. ولی خانم سلیم رفته روستا. میدونم خودم فرستادمش. فردا که اومد بهش بگو قفل کشوی منو در اسرع وقت عوض کنه. فهمیدی؟ بله خانم. یه فکری کن حسین ها، یه فکری کن. زود باش. باید یه راهی باشه. باید یه راهی پیدا کنی. خب درسته، اینم درسته. چقدر پیشرفت کردی تو. همه رو درست حل کردی. خیلی خوب یاد گرفتی. بیا. واقعا بچه باهوشی. مامان اینو ببین، آقا معلم بهم یه ستاره داد. آخه چقدر قشنگ. حالت چطوره معصومه؟ خوبم. خوبی ولی یکم بیشتر از قبل لبخند رو لباته. غمت کجا رفته؟ چیو داری پنهون میکنی؟ خیلی خوب، امروز میریم سراغ باقی درسای ریاضی. نه من اصلا همچین کاری نمی کنم. باید یکم تو این خونه خوش بگذرونی یا نه؟ اصلا دل و جرأت نداری. اگه گیر بیفتم چی؟ دیوونه شدی، گیر نمیافتی. حسینا ولم نکنی یه گوشه بمیرم. احمق، قرار نیست بمیری. چیزی نمیشه. ببین، باید یکم خوش بگذرونی. اینجا عمارت بزرگیه، تمام خدمتکاراش به خدمتت میان. میشینی جای خاله و لذتشو میبری. بهش فکر کن. حق من و تو این خونه فرمان روایی کنیم. زود برو این قرصا رو بریز تو شیر و بده به خانم بخوره. باشه باشه رفتم. هی خاله جان خسته نباشی. شما اینو بگیر، من شیر خانمو میبرم. تو کار خودت هم به زور میکنی. چی شده؟ امروز به فکر من و کارام افتادی؟ چه فکری؟ من همیشه به فکر شمام. اینو بدیم به من، شما برین قشنگ استراحت کنین. یادت نره اینو بدی به خانوما؟ نه قول میدم یادم نمیره. شما برو، خودم براش میبرم. قول بده. قول میدم، شما برو.
شانو بله اینو داری برای مامان میبری؟ بله نمیخواد، خودم میبرم. بده به من. باشه. خدا رو شکر به خیر گذشت. چقدر با محبت با همون ماساژ میدی. همه کارا رو دلی انجام میدی. مامان بذارش اونجا. از صبح تا حالا یادی از ما نکردی. نه سر زدی، نه داروهامو دادی. مامان حالم خیلی خوب نبود، واسه همین نتونستم بیام. لازم نکرده. تو مراقب خودت باش. حسینا مراقب من هست. تو که میخواستی استعفا بدی. نتونستم چرا؟ به خاطر معصومه. منظورت اینه که با این کارت میخوای اونم همراه خودت نابود کنی؟ آره؟ میخوای بهت یه نصیحتی بکنم؟ چی؟ اگه قیافه کسی خوب نباشه ولی حداقل باطنش که باید خوب باشه. باید واسه عروسی مرخصی بگیری یا؟ واسه چی؟ عروس خانوادتون همه رو دعوت کرده. من که بهت گفتم هیچ علاقه‌ای به این ازدواج ندارم. مزخرف نگو. مزخرف نمیگم، حقیقت رو میگم، اصلا علاقه ای ندارم. راستشو بگو ببینم، دقیقاً به چی امید بستی؟ تو شماره رو بهش دادی و چند روزم گذشته نه زنگ زده نه پیامی داده. شاید سرش شلوغه. احمد، بلال و خونه اونا. تو توی این مثلث هیچ جایی نداری. دوست من، وسط این ازدواج نرو.
امروز خدا به هم رحم کرده. خدای قلبم ریخت. انقدر هول نکن. خانم شانو، ببینم از پسش بر اومدی یا نه؟ برای انجام کارای بزرگ باید دل و جرأت داشته باشی. جدی؟ آها، نشنیدی که میگن اونی که ترسیده مرده؟ چرا؟ شنیدم. پس دیگه نمیترسی؟ نه دیگه نمیترسم. خیلی خوبه. خب وایسا یه دقیقه. اون چیه؟ این اولین پاداش شجاعتته. حسینا، میگم این اولین پاداشته. تمام این پولا مال منه. تو خیلی مهربونی. حسینا هیچ وقت پول الکی خرج کسی نمیکنه. تو آدم خوبی هستی. به درد بخوری. معلومه. فقط همینجوری پشتم باش. بعد میبینی که دوتایی به چه جایی میرسی. نگران نباش. برو عشق کن. برو خوش بگذره. خانم بیدار شید، خورشید در اومده. خانم وای، یعنی خانم مرده؟ وایستا ببینم قلبش میزنه. بیمیر دیگه. آقا خانم بیدار نمیشن. آقا تا کی میخوای از دستم عصبانی باشی؟ آقا ببخشید. چی شده؟ چه خبره؟ باید قبل وارد شدن در بزنی. ببخشید نگران بودم، حواسم نبود. آخه نگران چی؟ خانم بیدار نمیشن، نمیدونم چی به سرشون اومده. چی؟ پس این دکتر کجاست؟ مامان چه بلایی سرت اومده؟ مامان احمد یه کاری بکن، مامان خیلی حالش گریه بده. کردن چه فایده‌ای داره معصومه؟ اگه اینقدر نگرانشی باید ازش مراقبت میکردی. آخه من که هر کاری تونستم کردم. یعنی مراقبش بودی؟ واسه همین به این روز افتاده؟ آره؟ دارم میبینم چقدر نگران و مراقب مامانی معصومه. الو دکتر، خیلی وقت دارم باهاتون تماس میگیرم. خودتون رو سریعتر برسونین لطفاً. ببینم حسینا، غذای دیشب مامان که مشکلی نداشته؟ نه آقا مشکلی نداشت، من خودم غذا رو بهشون دادم. ولی خانوم ولی چی؟ ولی معصومه خانوم بودن که بعدش براشون شیر آوردن. شیر کجاست؟ شیریناش. چرا اینقدر شیرینه؟ تو که میدونی مامان دیابت داره، بعد همچین شیر شیرینی براش میاری آخه؟ نه باور کن من هیچی توش نریختم، هیچ کاری نکردم. خفه شو، نمیخوام چیزی بشنوم. تو میخوای مامان منو بکشی؟ دیشب کاملا حق با مامان بود که میگفت باید مسئولیت کاراتو ازت بگیرم و بدم به حسینا، چون اینطور که به نظر میاد تو تمام وظایفتو فراموش کردی. مامان تو رو خدا چشمتو باز کن، به خاطر احمد. مامان من همینجا کنارتم، تنهات نمیذارم. مامان
دکتر خبر کردم داره میاد. آقا احمد دکتر اومد. سلام، چی آقای شده؟ دکتر مامانم اصلا حالش خوب نیست، همین الان چشمشو باز کرد. تو زندگیت هر وقت فکر کردی که دیگه احساس خوشبختی نمی کنی، فقط کافیه که با هم تماس بگیری. من همیشه کنارتم. اما معصوم ملال باعث مرگ تدریجی عشق میشه. دوست ندارم این اتفاق برای تو بیفته. من همیشه از صمیم قلبم برای تو آرزوی خوشبختی میکنم. اگه از دنیای خودت بیرون اومدی، برو یه سر به بلال بزن. حسینا الان درگیر پرستاری از مامانه، نمیتونه بهش سر بزنه. میخوای اول کیفتو آماده کنم؟ نه مامان. ویل کن دیگه، آماده میکنم. بدش به من بچه، ولش کن دیگه. این تو کیفتو چی کار میکنه؟ بلال اینا چیه؟ نمیدونم مامان، نمیدونم از کجا اومدن. شاید یکی تو مدرسه گذاشته بله. تو کیفم. داری به هم دروغ میگی پسرم؟ نه مامان، راستشو میگم، به بابا نگو. باشه، باور میکنم. تو یه کاری بکن، برو اینا رو بذار تو حیاط مدرسه، مال هر کی باشه خودش میاد سراغش و برش میداره. باشه، حالا عجله کن، سرویس دلال میرسه، خودم ظرف نارتو میارم. کل دنیا آزاده و من هر چی بخوام مال خودم میکنم. اینو میخواستم، برش داشتم و دارم، لذتشو میبرم. احمد صبونتو نمیخوری؟ نه اشتها ندارم. میخوام یه چیزی بهت بگم. بلال جدیدن خیلی دروغ میگه. قبلا نمیگفت. دروغ میگه، پنهان کاری میکنه. اگه متوجه رفتارهای بدی توی بلال شدی، به جای اینکه بیای و شکایتشو پیش من بکنی، باید بفهمی که یه مشکلی توی تربیت خودت بود. اینا از تربیت من نمیاد. به خاطر همنشینیش با حسیناست. از وقتی پاش به این خونه باز شده، حالا هوای بلال و کل این خونه عوض شده. متاسفم که اینقدر ضعیفی و ضعفاتو اینطوری پنهان میکنی. شرایطی که الان برای خونه به وجود اومده همش به خاطر اینه که تو وظایفتو اونجوری که باید انجام نمیدی. هیچ ربطی به حضور حسینا نداره.
خداحافظ. یه جوری داری سیب میخوری انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده. چرا؟ مگه چی شده؟ تو نمیفهمی چی دارم میگم. هر کاری کردی پودر شد. این همه زحمت کشیدی یه پولی به جیب بزنی، آخرم خاله سمیه همشو خراب کرد. خدایا لطفاً هر چه سریع‌تر این خاله سمیه رو ببر پیش خودت. آمین. راستی تو چرا انقدر میترسی؟ به حسینا اعتماد داری یا نه؟ ببین، وقتی پا به میدون میذاری مجبوری چشم بسته از حرف ارشدت پیروی کنی. ولی ما داریم میافتیم توی چاه. آره، این همون بحث وفاداری و تعهده. ولی تو نگران نباش، میتونی هر چقدر پول خواستی ازم بگیری. میدونی هر جا حسینا قدم بذاره درها به روش اینطوری باز میشن. جدی؟ نکنه فکر کردی جادوگر چیزی هستی؟ من روشای خودمو دارم. وایسا، اینو ببین. این جادو نیست. ولی چرا؟ من روشای خاص خودمو دارم. بگیرش. پول توشه؟ برو باهاش عشق کن. تو خیلی خوبی، ممنونم. آدمای فقیر رویاهای کوچیکی دارن. مامان، من از اشتباه خودم شرمندم. شرمندگی برای چی؟ انسان جایز الخطاست. حتما خسته بودی. بعدشم آدمای خیلی کمی هستن که به این شکل چنین اشتباهاتی رو مرتکب میشن. معلومه ازم ناراحتی. نه، بالاخره نمیشه که از همه به یه اندازه توقع داشت. خیلی خوب شد که به واسطه تمام اشتباهات تو تونستیم یه آدم مدبر مثل حسینا رو پیدا کنیم. اون وظایفشو بهتر از هر کس دیگه‌ای انجام میده. اون یه سرزندگی خاصی داره که میتونه باهاش کل یه عمارت و عین یه زن با تجربه اداره کنه. بهتره تو بری یکم استراحت کنی. به نظر خیلی خسته میای. مامان جان، حالتون چطوره؟ خدا رو شکر بهترم. حسینا خیلی خوب داره ازم مراقبت میکنه. خانم حسینا برای این کار زاده شده. البته که همه از پس وظایفشون به خوبی بر نمیان. راستی ما قراره بریم روستا. مقدمات عروسی فراهم شده. پس من به عنوان هدیه براشون پول میفرستم. به پول احتیاجی نیست پسرم. ما خیلی براشون پول فرستادیم. الان دیگه فقط باید تو عروسی شرکت کنیم. مامان، ما آخه خیلی از این کارا کردیم. تو خیلی از عروسی ها پول دادی. پسرم فقط پول دادن که کفایت نمیکنه. 3 چیز توی خاندان ما اهمیت زیادی داره. وقتی توی عروسیشون شرکت میکنیم،
دلشون گرم میشه. خوشحال کردن دیگرانم کار پسندیده ایه. خیلی ثواب داره پسرم. چرا خودمونو از چنین ثوابی محروم بکنیم؟ باشه مامان، هر چی شما بگین. ولی من زیاد نمیتونم تو مراسم بمونم. خیلی کار دارم. باشه، بیشتر از این بهت اصرار نمی کنم. حسینا، بله. تو هم برو آماده شو. به هر حال بد نیست که یه خدمتکارم کنارمون باشه. چشم خانم جان، حسینا همیشه برای خدمت به شما حاضره. مامان، وای در رابطه خانم، با کلیداتون رو پیدا کردم. بفرمایید. به نظر من که یکی انگار از قصد کلیدا رو پرت کرده پشت مبل. خیلی خوب، تو برو حاضر شو. چشم.